سلام حنیفه گرامی، حنیفه هیدر نژاد گرامی. سلام، شب شما بخیر. خیلی خوشحالم که دعوت من رو قبول کردین و در این گفتگو شرکت کردین که در واقع با هدف روشنگری و مستند کردن هرچه بیشتر آنچه که به نگارش در میاد انجام میشه. ابتدا از شما میخوام که خودتون رو معرفی کنید. شما در نوشته هاتون دو نام مختلف رو استفاده میکنین که در مقالاتون خوندم و دیدم، حنیف هیدر نژاد و قهرمان هیدری. میتونم ازتون خواهش کنم توضیح بدین که چگونه است که شما دو نام دارین؟ بله، من هم قهرمانم هم حنیف هیدر نژادم. حنیف هیدر نژاد و قهرمان هیدری هر دو یکی هستن. من در سال 1340 به دنیا اومدم، در شهر کرمانشاه در همدان بزرگ شدم و اسمم قهرمان هیدریه و یک بار در سال 1984 میلادی یا 85 میلادی اگر اشتباه نکنم به آلمان آمده بودم که درخواست پناهندگی بدم. در اونجا که در واقع به مأموریت از طرف سازمان مجاهدین خلق بود، در اونجا اسمی که قرار شد من استفاده بکنم حنیف هیدر نژاد بود. با این اسم من برای اولین بار درخواست پناهندگی دادم. یک سال بعد من برگشتم و به عراق مراجعه کردم، بازم اونم یک دستور تشکیلاتی بود و بار بعد، یعنی بار دوم، سال 1994 میلادی وقتی من مجدداً با آلمان اومدم و قصد داشتم با همون اسم اصلی خودم، یعنی قهرمان هیدری، خودم رو معرفی بکنم، اما در اداره امور پناهندگی اثر انگشت من رو از بار اولی که درخواست پناهندگی داده بودم در سیستم خودشون داشتند و من هم گفتم که اون زمان اینجا بودم. وقتی اونا مطابقت دادن گفتن که برای ما تو همون حنیف هیدر نژاد هستی، مگر اینکه مدرکی دال بر تایید این هویت جدید که داری میگی، یعنی قهرمان هیدری، ارائه بدی، اونم یک مدرک رسمی. خب من هیچ مدرک رسمی نداشتم که بخوام ارائه بدم. در نتیجه برای اداره پناهندگی آلمان من قهرمان هیدری بودم و ببخشید، من حنیف هیدر نژاد بودم و به همین اسم ماندم. بنابراین به دلیل شناخته شدگی در کارم که امور پناهندگیه و مطالب مختلفی که توی این زمینه در سالهای گذشته نوشتم، خب همیشه من به اسم حنیف هیدر نژاد مطلبمو نوشتم. در چند ماه گذشته به دلیل مطالبی که در زمینه مسائل مربوط به سازمان مجاهدین نوشتم و برای اینکه مشخص باشه فردی که این مطلب رو می‌نویسه کی هست، از جمله برای همرزمان سابق خود من، لازم دیدم که هر دو اسم رو من استفاده بکنم که جای هیچ ابهامی باقی نمونه. حنیف گرامی، با توجه به سابقه مبارزاتی شما میخواستم ازتون سوال کنم از چه زمانی علیه نظام جمهوری اسلامی به مبارزه پرداختین؟ در واقع شروع فعالیت هاتون، فعالیت سیاسیتون کی بوده؟ من اون موقع که دمدمای انقلاب بود، یعنی سال 1356، داشتم دیپلم ما در واقع سال چهارم دبیرستان، سال آخر دبیرستان رو داشتم طی می‌کردم. از همون موقع بود که با مسائل سیاسی و حرکت اعتراضی اون زمان آشنا شدم. سال 57 که سال انقلاب بودم توی تظاهرات شرکت می‌کردم، ولی هنوز هیچ سمت و سوی سیاسی به معنی گرایش ایدئولوژی، گرایش و یا وابستگی سیاسی نداشتم، بلکه بیشتر علاقمند بودم، کنجکاو بودم، مطالعه زیاد میکردم، توی به اصطلاح اعتصابایی که بود، توی تظاهراتی که بود شرکت میکردم، ولی خب یه بچه 16-17 ساله بودم و در واقع اطلاعات زیادی نداشتم، اگرچه اون زمان فکر میکردم خیلی عالیمه و خیلی میفهمم. به هر حال اون موقع من هیچ گرایش مشخص سیاسی نداشتم و به تدریج با سازمانهای مختلف آشنا شدم. بعد از انقلاب هم این کنجکاوی و این علاقه برای آشنا شدن با گروه‌های مختلف ادامه داشت. توی تظاهرات شرکت می‌کردم، توی میز کتابایی که مختلف شرکت می‌کردم، جلسات شرکت می‌کردم و
و نهایتا اون زمان بر اساس درک و فهم اون زمانم فکر میکردم که سازمان مجاهدین خلق ایران نسبت به سازمان‌های دیگه داره به صورت واقعی تری به نیازها و به سوالهای روز اون زمان پاسخ میده. از یک طرف هم به دلایل احساسی وقتی زندگی نامی افرادی که در دوران شاه زندان و شکنجه شده بودن رو مطالعه میکردم، خب خیلی بیشتر تحت تاثیر سازمان مجاهدین قرار گرفته بودم. در نتیجه بعد از اون همه مطالعات گرایش من بیشتر به سمت مجاهدین بود و این سازمان رو انتخاب کردم، ولی هیچ وابستگی و یا ارتباط تشکیلاتی من با سازمان مجاهدین نداشتم، اگرچه خیلی تنگاتنگ در همه فعالیت‌ها در شهر همدان شرکت می‌کردم. و برای اولین بار در سال 1361 بود، زمانی که من به کردستان رفتم، ششم دیماه 1361، اون زمان بود که من ارتباط ارگانیک و تشکیلاتی با سازمان مجاهدین برقرار کردم. بعد در واقع تا چه زمانی ارتباط شما با سازمان مجاهدین حفظ بود؟ تا آذرماه 1373 من تا اون زمان با سازمان مجاهدین بودم در مراحل مختلف. همونطور که گفتم 1361 من در کردستان ارتباطم برقرار شد. چند سال توی کردستان بودیم تا زمانی که رژیم حمله کرد و مناطقی که تحت کنترل پیشمرگه‌های مختلف بود و آخرین منطقه که منطقه آلان در منطقه سردشت بود رو رژیم تونست تصرف بکنه، از اونجا نیروهای مختلف ایرانی، کردهای ایرانی و یا نیروهای مختلف ایرانی که با رژیم می‌جنگیدن و در کردستان ایران بودن به کردستان عراق عقب نشینی کردن، از جمله سازمان مجاهدین خلق. و چند سال هم این سازمان در مناطق کردستان عراق فعالیت میکرد و بعدش هم در مناطق مرزی، به اصطلاح منطقه مرزی میانی که سمت خانقین و سمت اون طرف ها به پایین میشه، تمرکز سازمان اونجا رفت و در قرارگاه اشرف مستقر شد، به اضافه قرارگاه دیگه که در طول نوار مرزی پخش شده بودن. من تا اون زمان سال 1373 آذر ماه که از این سازمان جدا شدم در قرارگاه اشرف بودم. چرا از سازمان مجاهدین شما جدا شدید؟ دلایل مختلفی داشت، ولی به طور خاص من میتونم بگم دلیل اصلیش برمیگشت به اون چیزی که سازمان مجاهدین خلق از اون به عنوان انقلاب ایدئولوژیک راه یاد میکنه، انقلاب ایدئولوژیک درونی که البته از سال 1163-64 شروع شد و مرحله دوم اون سال 1168 بود با اعلام مریم رجوی به عنوان همردیف مسئول اول سازمان مجاهدین. این انقلاب مسائل رو با خودش در درون تشکیلات ایجاد کرد و به همراه بود که من با اون مسائل ابتدا نمیتونستم درکش بکنم، نمیتونستم بفهمم، یا بعضی وقتا به صورت زیگزاگی فکر میکردم آها حالا فهمیدم، یا سعی میکردم که خودم رو منطبق بکنم با اون مسائل، اما به لحاظ منطقی خیلی از مسائل رو نمیتونستم درک بکنم، نمیتونستم بفهمم، نمیتونستم بپذیرم و در نتیجه همواره با انبوهی از سوالات مواجه بودم که نمیتونستم به صورت منطقی خودم رو قانع کنم یا خودم به خودم پاسخ بدم. این یک پروسه بود که از سال 1969 در واقع شروع شد. سوالای من، یا به قول خود مجاهدین در تشکیلات مجاهدین میگن مسئله دار شدن من، سوالات من شروع شد و همونطور که گفتم بالا پایین داشت تا اینکه سال 1371-72 دیگه من نمیتونستم به هیچ وجه خودم رو قانع بکنم که وضعیت موجود رو تحمل بکنم. در نتیجه نهایتا دیگه سال 1373 با خروج من از سازمان موافقت شد. میتونم از شما خواهش کنم به طور خاص بگید مسائلی که باش روبرو بودید به طور شخصی؟ یه مورد یا دو مورد اونجا که در واقع شاخص بود در شما درست. چی بود باش رو برو بودین و نمیتونستون اون رو حل کنید؟ بله، انقلاب ایدئولوژیک درونی مجاهدین
به صورت مشخص بر چند چیز تا اون زمانی که من در اونجا بودم انگوش میگذاشت، از جمله مسئله طلاق ایدئولوژیک بود، به این معنی که چه افرادی که مزدوج بودن، زن یا مرد، چه افرادی که مجرد بودن، در ذهن خودشون باید از زن یا مردی که بهش علاقه داشتن، دلبستگی داشتن یا باهاش ازدواج کرده بودن جدا میشدن. معنی این برای افرادی که ازدواج کرده بودند این بود که از همدیگه جدا بشن، که اسم این جدایی رو میگفتن طلاق ایدئولوژیک. برای اون دسته که ازدواج نکرده بودن، که من جز این دسته بودم که ازدواج نکرده بودم و مجرد بودم، معنی این بود که در ذهن خود باید هر نوع فکر زندگی و یا ازدواج و یا بودن با یک زن رو برای مردا و بودن با یک مرد رو برای زنا آدم در ذهن خودش بذاره کنار. توجیه این مسئله هم این بود که انقلاب و مبارزه و مبارزه برای سرنگونی بر علی رژیم جمهوری اسلامی لازمش اینه که افرادی که در درون تشکیلات دارن کار میکنن خودشون رو از هر قید و بند و از هر وابستگی که احساس و عواطف اونا رو درگیر خودش بکنه، که به دلیل این درگیری عاطفه میتوانه بخشی از انرژی فرد به جای اینکه متمرکز بشه بر مبارزه بر علی رژیم به کانال دیگه بره، با جدایی و با طلاق بتونن اون انرژی رو در مسیر اصلی، یعنی مسیر مبارزه بر علی جمهوری اسلامی کانالیزه بکنن. خب این برای خود من خیلی جذاب بود. تا اونجایی که به مسئله سرنگونی رژیم بود من گفتم خب چرا نه، اما چیزی دیگه که پشتش می اومد خیلی سوال برانگیز می شد و گفتم نمیتونستم به لحاظ منطقی بپذیرم که این توجیه مسئله واقعا با اون چیزی که در پشت مسئله خوابیدم واقعا یکسانه و همخوانی داره. خب این شروع قضیه. چیزی دیگه هم پشتش می اومد، از جمله به دلیل همین مسائل مربوط به طلاق ایدئولوژیک، روابط بین زن و مرد در درون سازمان مجاهدین بسیار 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 سخت شده بود، محدود شده بود، جدا سازی های مختلفی انجام می شد، از لفظ خواهر و برادر استفاده می شد و همه این مسائل باز سوال می شد که برای خود من که اولا چرا تا قبل از اینجوری نبود، چرا حالا اینجوری شد. تا قبل از اون روابط بسیار صمیمی، گرم، عاشقانه حتی میتونم بگم با هم دیگه داشتیم، عاشقانه به معنی واقعا انسانیش، که با وجود یه چنین روابط قشنگی چیزی که بخواد برای من تداعی کننده این باشه که روابط بین زن و مرد در اونجا مشکل سازه، من خودم ندیدم نه شاهدش بودم. در نتیجه برای من سوال بود که اینها یعنی چی اصلا، این چه مکانیزمیه که میخواد چی رو میخواد حل بکنه به این ترتیب. خب این هم یه مسئله دیگه بود که البته اینا عمیق‌تر و عمیق‌تر میشود. یک مسئله دیگه هم بازم در ادامه همون انقلاب ایدئولوژی که بندهای مختلفی داشت، بند الف، بند ب، بند جیم و الی آخر، یکیش هم مسئله اطاعت از رهبری بود. قبل از اینکه این مورد دوم رو توضیح بدید حنیف گرامی، در رابطه به مورد اول میخواستم ازتون سوال کنم، آیا این اصل شامل رهبران سازمان یا رهبری سازمان هم میشد یا خیر؟ اونی که مربوط به طلاق ایدئولوژیک میشه این شامل همه میشد به استثنای مسعود و مریم رجوی. این مسئله‌ای بود که تحت عنوان نقطه خاص الخاص، توی گیومه دارم این رو میگم، نقطه خاص الخاص ازش استفاده میشد، یعنی اینکه بارها گفته میشد در نشست‌های مختلف تشکیلاتی یا جلسات بزرگی که صورت چند هزار نفره برگزار میشد که مسائل رهبری داخل گیومه این یک مسائل متفاوتیه از مسائل دیگران، در نتیجه قانونمندی حاکم بر اون هم متفاوته. این یک نقطه خاص الخاصه و اگر چیزی شامل بقیه میشه شامل نقطه رهبری نمیشه
و اگر شامل نقطه رهبری میشه شامل بقیه نمیشه. اصلا رهبری رو نباید قاطی کرد با مسئله بقیه اون هرم تشکیلاتی، یعنی از نقطه رهبری به پایین. در مورد بقیه مسائل هم که دیگه فکر کنم با این توضیح کاملا مشخص میشه منظورش. بله خواهش میکنم. مورد دوم رو اگر مایلید بفهمید. ببین مورد دوم نبود، مورد سوم بود. مسئله انقلاب ایدئولوژیک بود و مسئله طلاق ایدئولوژیک. مسئله دوم مسئله جداسازی زن و مرد ها از همدیگه بود. و مسئله سومی که میخواستم بهش اشاره بکنم مسئله اطاعت بیچون چرا از رهبری بود، که این رو در نشست‌های مختلف البته تحت عنوان سرسپاری یا به اصطلاح نثار کردن عشق خود به رهبری ازش یاد میشد. این سرسپاری یا خودسپاری به رهبری بیشتر به این ترتیب توجیه میشد که با فدا کردن خود در پای رهبری میتوان به یک رهایی رسید. اون رهایی یک بُعد انسانی و ایدئولوژیک داره که انسان رو از استثمار و از خیلی از وابستگی ها رها میکنه، و یه بُعدی داره که اون بُعدش به اصطلاح مستقیما به سرنگونی رژیم برمیگرده، که انرژی آدم آزاد میشه و چون انرژیش آزاد شده در نتیجه خیلی توانمندتر میتونه بر علیه رژیم مبارزه بکنه. این به هیچ وجه من رو نمیتونست قانع بکنه، به خاطر اینکه این اطاعت بیچونه چرا نوعی من رو برمیگردون به مناسبات ارتشی که من خودم توش به دوره سربازی رو تجربه کرده بودم، و در اونجا هم همین گفته میشد ارتش چرا نداره. و توی مناسبات سازمان از که این مسئله مطرح میشد، در پاسخ به خیلی از سوالات وقتی که مطرح میشد بازم همین سوال همین جواب رو میدادن که چرا نداری، سرتو بنداز پایین، همون بگن انجام بده، خودتو بسپار. یا به خود من گفته میشد به دلیل گزارشات مختلفی که می‌نوشتم و اعتراضاتی که میکردم، انتقاداتی که میکردم، به من میگفتن قهرمان تو اصلا میدونی چطوره، تو اصلا عاشق نیستی، مشکل تو اینه، تو خودتو نتونستی بسپاری، اگه خودتو میسپردی اینجوری نمیشد، تو به جای اینکه با قلبت خودتو بسپاری همش با مغز دنبال این سوالا و این چراها هست، بذار کنار خودتو بسپار، مسئلهش بقیه حل میشه. فقط همین، این قدمو بردار، خودتو بسپار، بقیهش حل میشه. اینا جوابایی بود که منو نمیتونست قانع بکنه. خب بعدم تمام اینها روی یه سری مباحث ایدئولوژی که اسلامی مذهبی سعی میشد ارائه بشه که من باز همون رو نمیتونستم درک بکنم، به خاطر اینکه گرایش من به مجاهدین به دلیل سیاست های اون زمان این سازمان بر علی رژیم بود، به دلیل برنامه‌هایی که برای ادارت اجتماعی ارائه میکرد، و به دلیل نوع به اصطلاح بیان مترقی و اون زمان علمی که در برخورد با مسائل اجتماعی از خودش نشون میداد. اینجا اما به جای اینکه به مسائل از زاویه علمی، از زاویه منطقی پاسخ داده میشه، مسائل برمیگشت همش به توجیهات ایدئولوژیک از قرآن، از نهج البلاغه، و اصلا هر چیزی که خود مسعود رجبی میگفت خودش دیگه حرف اول و آخر بود دیگه، چرا نداشت و دیگه سوال کردن در موردش هم اشتباه بود. اینا باز میشد که من قانع نبودم و نمیتونستم بپذیرم، من میخواستم قانع باشم و بعد قدم بردارم. خب این تضاد بزرگ بود و در نتیجه نمیتونستم دیگه اینجوری ادامه بدم. مناسبات حاکم بر تشکیلات رو دیگه مناسبات دموکراتیک من نمیدونستم، چون بالاخره تا اون زمان منظورم تا قبل از سال 68 همون چیزی که سازمان در آموزش‌های تشکیلاتی ازش تحت عنوان سانترالیسم دموکراتیک را یاد میکرد، خب مناسبات طوری بود که توی جلسات هم اگر حرفی زده میشد، صحبتی میشد، پایین یعنی نیروهای بدنی تشکیلات هم میتونستن حرف بزنن، سوال بکنن، و بالا یعنی کادرهایی که فرماندهی داشتن در سلسله مراتب مختلف خب پاسخ میدادن، و یا اینکه در جلسات بعدی بازم این پاسخ و پاسخ ها ادامه پیدا میکرد.
اما از سال 64 به بعد این رنگ سنترالیسم دموکراتیک هرچی کم و کمتر شد. دفتر سیاسی سازمان و کمیته مرکزی سازمان به تدریج از بین رفت و سلسله مراتب دیگه ای جایش رو گرفت که همونطور که گفتم دیگه اصلا جایی برای پاسخ و سوال و جواب به معنی که آدم بخواد توش قانع بشه به معنی که در گذشته برقرار بود دیگه وجود نداشت. شما سوالی در واقع بر من اینجا پیش میاد این هست، شما از سازمان جدا شدید به دلایلی که به حال دارید و به مواردی که تا حالا اشاره کردید، چرا به ایران برنگشتید؟ حتما و امیدوارم روزی این امکان پذیر باشه که من بتونم به ایران برگردم، اما سازمانی که این رژیم در ایران هست، این رژیم جمهوری اسلامی، من حتی به خانواده‌ام هم توصیه کردم و توی این وصیت‌نامه خودم نوشتم که حتی خاکستر من، نه جسد من، بلکه خاکستر من هم نباید به اونجا برده بشه مگر روزی که ایران آزاد شده باشه، حکومت جمهوری اسلامی در ایران حاکم نباشه، آخوندها، پاسدارها، تمام جنایتکارهایی که توی 34-35 سال گذشته مردم ما رو به غیر انسانی ترین وجه سرکوب کردن دیگه تو ایران نباشن، یک رژیم مردمی در ایران حاکم باشه. در اون زمان اگر من بدم خیلی خوشحال میشم که بخوام به ایران برگردم، اگرم نبودم همونطور که گفتم توصیه کردم که بخشی از خاکستر منم تو ایران و قلهای الوند به باد سپرده میشه. پس در واقع این تئوری، چون میدونید که به حال در برخورد با منتقدین تئوری مطرح میشه به نام تئوری پرتاب که دارای دو قطبه، این چنین که برمیاد شما به حال نه خواستید که در این قطب باشید و نه در اون قطب، بنابراین ما قطب دیگری داریم که ادامه مبارزه است. به نظر میاد این تصویر درستی باشه از آنچه که شما گفتیم. خب در مناسبات سازمان همیشه در رابطه با افرادی که از سازمان جدا می‌شدن و می‌رفتن این موضوع مطرح بود، نه تنها در مورد افرادی که جدا می‌شدن بلکه کلاً در مورد همه نیروهای دیگری که در صحنه سیاسی جدای از سازمان مجاهدین مطرح بودن و یا اینکه فعالیت می‌کردن. سازمان همیشه این استدلال رو مطرح می‌کرد که هر کس که با ما نباشد، یعنی با سازمان نباشه، جاش اون طرفه، یعنی اگر این طرف قطب نباشه رجعی به اون طرف قطب باشه میره تو دامن خمینی. این توجیه و این استدلال من به اصطلاح جوان الان میتونم بگم خامی که از مسائل سیاسی و یا از تحلیل آنالیز مسائل بی اطلاع بودم و خیلی سخت تحت تاثیر قرار میداد، یعنی دافعی این که نکنه روزی من به سمت رژیم پرتاب بشم همیشه باعث میشد که من سختی های موجود در سازمان و یا حتی سوال های پاسخ نداده رو هم به جان بخرم اما به اون طرف پرتاب نشم. حتی فراتر از اینم گفته میشد که اگر کسی توی سازمان نمانه و بره به یه تیر خلاصن تبدیل میشه و مثال می آوردن گفتن سعید شاهسوندی توی عملیات فروغ جاویدان که دستگیر شد کارش به تیر خلاصنی رسید و الاخر. خب یعنی یک صحنه تصور میشد و تصویر میشد در درون تشکیلات از افرادی که از سازمان جدا میشن میرن و یا از نیروهایی که نمیخوان با سازمان همکاری داشته باشن که اگر این طرف نباشن، به صورت این اصطلاحی که در درون تشکیلات استفاده میشد به صورت اتودینامیک به اون طرف، یعنی اون طرف یعنی دامن رژیم به دامن خمینی پرتاب میشن. همونطور که گفتم خب خود همین هم منو واقعا خیلی بلاز ذهنی درگیر میکرد و میترسون که نکنه واقعا اینجوری باشه، یعنی یک نوع عدم اعتماد رو در خود من تقویت میکرد. و ماهای اول و سالهای اولی هم که من از سازمان جدا شده بودم و توی خارج کشور بودم این ترس کماکان در من بود، اما واقعیتی که خود من گذروندم به اضافه افراد دیگه ای که من دیدم تو تمام این سالها نشون میده که اون فقط یک تئوری بود که عمدن از طرف رهبری سازمان تولید شده بود تا
ها به دلیل ترسی که با خودش ایجاد میکنه هرچه بیشتر از جدا شدن افراد جلوگیری بکنه. اما عملا الان من میتونم بگم که نه، همچین چیزی نیست که ما بگیم که دو تا قطب داره، قطب رژیم و قطب سازمان مجاهدین. این که در یک طرف جمهوری اسلامی وجود داره با تمام جنایتش، با تمام رفتار و اعمال سرکوبگرانه و ضد بشریش، شکی نیست. اون حاکمه، 34 سال داره حکومت میکنه و هر روز و هر شبش هم به قیمت جان مردم با تمام میشه. اما این طرف در جبهه مردم تمام نیروهایی که به نوعی نمیخوان با این رژیم و با حاکمیتش ارتباطی داشته باشن، بله همه اونها در این جبهه قرار دارن. جبهه فقط یه قطب که اسمش سازمان مجاهدین باشه و یا رهبرش مسئول رژیمی باشه بسنده نمی کنه، بلکه طیفیست رنگارنگ از تک تک مردم، چه با هویت شخصی چه با هویت تشکیلاتی اگر با یک سازمان سیاسی دارن همکاری می کنن. در نتیجه اون تئوری به نظر من بافته شده بود تا جلوی جلوگیری بکنه از جدا شدن افراد. واقعیت اما چیز دیگریست. تک تک انسان هایی که نخواستن به جمهوری اسلامی آری بگن، تک تک انسان هایی که به هر شکل در مقابل رژیم ایستادن و دارن باش مبارزه میکنن، حتی مبارزه منفی میکنن، همه اونها مبارزن و قابل احترام. شما در طول مدتی که با سازمان نزدیک بودید و فعالیت میکردید، به ویژه در قرارگاه اشرف، آیا پیش اومده بود که انتقاد هم بکنید؟ و اگر جواب آری هست، با شما چه برخوردی میشد؟ بله، انتقاد که من خیلی میکردم. دو جورم انتقاد میکردم، یکی انتقاد شفاهی، یکی انتقاد کتبی. در درون تشکیلات یک روش وجود داره یا یک رسمی وجود داره که افراد به صورت روزانه گزارش می‌نویسن، از خودشون گزارش می‌نویسن به اسم گزارش روزانه اون موقع. حالا اینکه این گزارش‌ها بعداً اسمش عوض شده، یعنی من خبر ندارم. اون چیزی که من دارم میگم مربوط میشه تا سال 1373. در گزارش روزانه افراد از خودشون و کاری که کردن مثلا می‌نویسن، این گزارش بهش می‌گفتن گزارش اجرایی، یعنی کارهایی رو که در طول روز آدم انجام میداد، برنامه هم چه بود، چی کار کردم، چه باید انجام میدادم، چی رو انجام ندادم، چرا نتونستم انجام بدم، و تو این زمینه هم اگر مثلا کم و کسری بود آدم میتونست بگه. یه گزارشی بود به اسم گزارش تشکیلاتی. اون گزارش به صورت معمول تا یک زمانی هفتگی بود، ولی اگر مورد خاصی هم پیش اومد فعلا میتونست گزارش هفتگی گزارش تشکیلاتی رو زودتر هم بنویسه، و در گزارش تشکیلاتی آدم میتونست انتقادات خودش رو مطرح بکنه. حالا میخواد انتقاد از خود باشه یا انتقاد از کسی دیگری، اونجا بود که آدم انتقادات خودش رو مطرح میکرد. که من تو این زمینه گزارشات خیلی، یعنی گزارشات زیادی رو مینوشتم، انتقاد به مسائل مختلف، از مسائل اجرایی روز که با سیستم فرماندهی موافق نبودم، با برنامه‌ریزی موافق نبودم، با سازماندهی موافق نبودم، یا با روابط مناسباتی که حاکم بود موافق نبودم. اینا همه موضوعاتی بود که من بهش اشاره میکردم. یک گزارش دیگه هم بود بهش میگفتن گزارش ایدئولوژیک، و این فقط از زمانی که سلسله مراتبی در تشکیلات ایجاد شده بود به نام اسم شورای رهبری، به این شورای رهبری داده میشد، و یا اینکه میتوانست آدم مستقیم برای مسعود یا مریم رجوی هم گزارشش رو بنویسه. در اون جا آدم میتونست دنیای ایدئولوژیکی که خودش در درونش قرار داره رو بیشتر بیاد بشکافه، از خودش بنویسه و بگه، و یا اینکه بیشتر میشه گفت که از خودش انتقاد بکنه. من اون سالهایی که گفتم از سال 1369 به بعد که بیشتر مسئله دار شده بودم و سوال مطرح میکردم، از زمانی که متوجه شدم دیگه رسالات من پاسخ داده نمیشه در سطوح مختلف تشکیلاتی، چندین گزارش برای خود مسئول رجبی نوشتم. در اون گزارش ها بود که من تلاش کردم نقطه نظر خودم رو بگم که به چی انتقاد دارم. متاسفانه به گزارشات من پاسخ داده نمیشد. پیش اومد یکی دو مرتبه که منو صدا میکردن و با من صحبت میکردن که چی نوشتی، چرا نوشتی و الی آخر، ولی اینکه بخوام بگم که به گزارش من پاسخ داده میشد به همین ترتیب، نه به همین چیزی وجود نداشت.
شما مقالات متعددی نوشتید، اما یه سلسله مقالات داشتید به نام نگاهی به فروغ جاویدان پس از 25 سال. انگیزه شما برای نوشتن این سلسله مقالات چی بود؟ فروغ جاویدان سوم مرداد امسال، یعنی میشه 1392 من توی فیسبوک مشغول دیدن صفحه فیسبوک بودم که یه پیامی دیدم از کسی که یادآوری کرده بود که 25 سال از فروغ جاویدان گذشت و درود فرستاده بود به افرادی که توی فروغ جاویدان جان خودشون رو از دست داده بودن. من برای یه لحظه ساکت و آرام شدم و بعد فکر کردم که این 25 سال گذشت، از خودم بپرسیدم 25 سال گذشت، 25 سال یعنی یه ربع قرن، یعنی یه ربع قرن از این مسئله گذشت. بعد فکر کردم واقعا مردم ما اونقدر که باید شاید نسبت به این موضوع مطلع هستن. وقتی رو خودم برمیگشتم میدیدم سه تا منبع وجود داره که به مسائل مربوط به فروغ جاویدان میپردازن و پاسخ میدن. یکیش رژیمه که از نظر من تماما تحریف است و دروغ بافی اون چی که میگه. یکیش سازمان مجاهدینه که از نظر من اون هم با تحریف، هم با دروغ و هم با غلو نمایی و فرار از مسئولیت پذیری همراهه، اون چی که به فروغ جاویدان میخواد بپردازه. منبع سوم هم افرادی هستن که در درون تشکیلات مجاهدین بودن، از مجاهدین جدا شدن، اما نوشته هاشون از نظر من با صداقت همراه نبوده و سعی کردن لابلای اون چیزی که دارن می‌نویسن یه جوری دل خودشون رو به اصطلاح خالی بکنن. من فکر می‌کردم که این حق مردم ماست که نسبت به حقیقت اون چیزی که اتفاق افتاده آگاه باشن، به این معنی که فراتر از هر نوع دخل و تصرف، دروغ، تحریف، غلو نمایی و یا اینکه دخالت دادن بغض شخصی، بالاخره معلوم بشه که چه اتفاق افتاد، چی بود داستان، چجوری شد. من میخواستم بر اساس تحلیل خودم بعد از این همه سال از فروغ جاویدان مطلبی بنویسم که در واقع این مطلب آخر سر شد قسمت نهم همون سلسله مقالاتی که من نوشته بودم. در واقع من قصد خاطره نویسی نداشتم، قصد اینکه بخوام گزارشی بنویسم نداشتم، بلکه من می‌خواستم یک تحلیلی بر پایه فاکت‌ها و واقعیت‌ها بنویسم. خب برای خودم فاکت‌ها و واقعیت‌ها مشخص بود، ولی وقتی خواستم دست به قلم ببرم دیدم خیلی خوب حالا من بنویسم، خیلی ها که از اون فاکت‌ها و از اون واقعیت‌ها بی اطلاعن، خب نمیتونن این تحلیل رو هم اونطور که باید شاید متوجه بشن و با کوهی از سوالات مواجه خواهند شد. در نتیجه تصمیمم عوض شد. فکر کردم درستش اینه که من بردارم حداقل از زاویه خودم به عنوان کسی که اونجا بوده اون چیزی رو که خودم تجربه کردم بردارم بنویسم و بعد بر اساس همون فاکت ها و نمونه ها و وقایعی که خودم دیدم بعداً تحلیل خودم رو هم ارائه بدم. اون موقع فکر میکنم که درکش میتوانه برای کسی که دنبال این سوال هست که چه گذشت شاید راحت تر باشه. این انگیزه اولیه من بود. اون سلسله مقالاتی که من شروع کردم به این ترتیب بود که من خب سر کار بودم، باید میرفتم میومدم خسته کوفته و بعد هر بار یه قسمت رو میتونستم بنویسم، بعضی وقتا تا به اصطلاح آخره شب یا نزدیکای صبح باید بیدار میبودم. از اونجا که من حافظه زیاد خوبی ندارم و چی بهش میگن حضور ذهن تند و تیزی هم ندارم، ولی برام مهم بود که حتی امکان با امانت، با صداقت، با دقت مطالب رو بنویسم. خب باید خیلی فکر میکردم، باید به اون دوره برمیگشتم، در درون خودم باید دوباره اون روزها و اون ساعتها رو مرور میکردم. دست نوشته هایی داشتم که سالهای اول که اومده بودم اونا رو نوشته بودم، باید رفتم اونا رو مطالعه میکردم تا چیزی رو به غلط یا به اشتباه ننویسم. همونطور که گفتم میخواستم حتی امکان دقت و امانت در واقعیتی که اونجا بوده رو رعایت کرده باشم.
همه اینا منجر به این شد که من تا الانم که چند ماه از اون داستان گذشته هنوزم که هنوز شبها نمیتونم خوب بخوابم و نه راحتم، کابوس میبینم، خیلی از مسائل مختلف دوباره میاد سراغم، ذهنم خیلی مشغول، پراکندگی فکری پیدا کردم، تمرکز فکریم خیلی خیلی کمتر شده. همه اینا آثار عواقبی بود که با نوشتن و شروع اون مطالب ایجاد شد. ولی برام مهم بود که همونطور که گفتم نسل جدید ایران و مردم که از کانال‌های مختلف در مورد فروغ جاویدان شنیده بودن بتونن با بخشی از واقعیت آشنا بشن. به این خاطر میگم بخشی از واقعیت، چون به هر حال من یه آدمی بودم که بخش خیلی کوچیکی از اون چی که گذشت رو تونستم خودم ببینم و تجربه کنم. در نتیجه اون چی رو که من هم نوشتم نمیتونه منعکس کننده همه واقعیت باشه. اون چی رو که من میتونستم سعی کردم در کوتاه‌ترین شکل، در بی‌طرفانه‌ترین شکل، در منصفانه‌ترین شکل و با تنظیمی که هیچ نوع گرایش ضدیت با کسی یا با چیزی درش نمایان نباشه رو تنظیم بکنم. ولی امیدوارم که افراد دیگه‌ای که گوشه‌های دیگه‌ای از فروغ جاویدان رو تجربه کردن، اونها هم تلاش خودشون رو بکنن تا بتونن این بخشی از واقعیت رو یه مقدار بازم گسترده‌تر بکنن. حنیف گرامی، شما با توجه به اینکه کماکان به نوشتن ادامه دادید و در خلال نوشتارتون به نقد و انتقاد به رویه سازمان مجاهدین خلق پرداختید، آیا تا چه حد این نقد و انتقادی که شما در خلال نوشتارتون به اون پرداختین مؤثر دیدین و آیا پاسخی در برابر اون داشتین؟ چقدر مسئولیت پذیری و پاسخگویی از جانب مسئولین شورای ملی مقاومت یا سازمان مجاهدین در برابر شما بوده؟ اگه لطف کنید در این رابطه توضیح بدید ممنون میشم. بله، البته من این مطالب رو که تا کنون نوشتم و منتشر کردم هیچ کدوم با هدف مخاطب قرار دادن فرد یا افرادی از سازمان مجاهدین یا شورای ملی مقاومت نبوده. مخاطب اول من افکار عمومی هستند. در نتیجه انتظاری هم نداشتم که اونها بخوان جواب بدن، اگرچه در بسیاری از انتقادهایی که مطرح کردم اونها به دلیل مسئولیتی که دارند مخاطب قرار گرفته شدند و در نتیجه پاسخگو هم هستند، اما اینکه من انتظار پاسخگویی از اونها داشته باشم چنین چیزی نبوده. هدف من اینه که اون مقدار که از مسائل با اطلاعم، اون مقدار که حقایقی رو متوجه شدم، واقعیت‌هایی رو تونستم درک بکنم و یا امروز بعد از سال‌های سال به تحلیل دیگری از یک وضعیت رسیدم، بتونم از یه حق انسانی و حقوق بشری خودم، یعنی بیان آزاد دیدگاه‌ها و عقایدم استفاده بکنم. در نتیجه اصلاً در درجه اول مقابله با مجاهدین، سازمان مجاهدین خلق، مسعود رجوی رهبرشون، مریم رجوی و یا هر فرد دیگری مد نظر من نیست. این یه حق شهروندی منه، این یه حق انسانی منه و هر کسی دیگه‌ای که نظری داره در نقد و یا در مخالفت با سازمان مجاهدین یا با هر نیروی دیگه‌ای بتونه اون رو بیان بکنه. همونطور که ما بر علیه جمهوری اسلامی جنگیدیم به خاطر اینکه اجازه نداشتیم نظرات خودمون رو مطرح بکنیم، و همون دلیل باید این حق و این اجازه رو داشته باشیم و کسی نمیتونه اینو به ما بده و یا اینو از ما بگیره. این یه حق مشخصی که ما داریم، بتونیم حرف بزنیم، نظرمون رو منتشر بکنیم. متاسفانه یک وضعیتی که مردم ما به میزان زیادی ازش محروم بودن، سایه دیکتاتوری توی دهه‌های مختلف اجازه نداده که مردم این حق رو در مورد خودشون اصلا به رسمیت بشناسن. حالا که توی خارج کشور، به دلیل زندگی در خارج کشور، به دلیل شناخت جدیدی که از خودمون پیدا کردیم، شخصا اینجا شناختی که من خودم از خودم پیدا کردم و یا شناختی که از حقوق بشر و آزادی‌هایی که ما داریم متوجه شدیم، بنابراین طبیعی است که بخوایم از این حق استفاده بکنیم.
مثلا من خودم در کشور آلمان زندگی میکنم، شب و روز میبینم که چطور رادیو و تلویزیون و رسانه های آلمان دستگاه سیاسی احزاب مختلف رو نقد میکنن، نقدهای بسیار دقیق، بسیار ظریف و موشکافانه. بسیاری هم هستن که مخالفت میکنن و از حق مخالفت خودشون به اشکال مختلف، از سخنرانی گرفته تا تظاهرات تا نمیدونم اجرای برنامه‌های شوهای طنز تلویزیونی یا هر جور دیگه ای، از این حق خودشون استفاده میکنن. بنابراین تا اینجای قضیه من میخوام بگم که مخالفت من با سازمان مجاهدین از دل ضدیت من با این سازمان برنمیاد، بلکه دفاع من و پایبندی من به یه حقی که از اون برخوردارم. بنابراین نه بر علیه کسی یا چیزی، بلکه برای چیزی می نویسم و یا مبارزه می کنم. اون چیز حق آزادی بیان خودمه، دفاع از آزادی بیان دیگرانه، مخالفت با وضعیتی است که دیگران به دلیل نقدشون مورد تهاجم قرار میگیرن و ترور شخصیت میشن. نمیتونم ساکت باشم و حرفم رو میزنم. تلاش کردم در تمام نوشته‌های خودم منطقی و با استدلال حرفامو بزنم، ولی برمیگردم به یه قسمت دیگه صحبت شما که گفتید جوابی گرفتم یا نگرفتم. متاسفانه هیچ نقده، من که گفتم منتظر جوابی نبوده ام، بلکه هیچ نقدی هم از فرد یا افراد دیگری ندیدم. فحاشی چرا، اما نقد هرگز. و این بازم یکی دیگه از ضعفایی که ما داریم. من امیدوار بودم که نقد و مخالفتی که در زمینه مسائل مربوط به سازمان مجاهدین داره منتشر میشه فرصتی باشد برای جامعه ما، برای کشور ایران، برای مردم ایران، برای اونهایی که به مبارزه سیاسی برای سرنگونی رژیم جمهوری اسلامی معتقدن و براش تلاش میکنن، فرصتی باشه برای اینکه از لابلا و در خلال این مباحث بشه به تحلیل رسید که چرا ما چگونه شدیم، چرا ما اینگونه شدیم، چرا بعد از شروع حاکمیت جمهوری اسلامی، شروع سرکوب و تمام اون 34-5 سالی که تا حالا گذشته، ما باید به امروز برسیم که حتی سازمان‌های سیاسی که برای جمهوری اسلامی مبارزه رو شروع کردن در درون خودشون نمیتونن نقد و یا مخالفت و یا دگراندیشی رو تحمل کنن. اگر سوال دیگه هست بفرمایید. خیلی ممنون حنیف حیدر نژاد گرامی از اینکه در این گفتگو شرکت کردین و وقتتون رو به من دادین. باز هم از شما سپاسگزارم. خواهش میکنم. منم خیلی از شما تشکر میکنم.